سلام، من حسام هستم و امروز میپردازیم به گوشی گلکسی S20 FE. اون رو آنباکس میکنیم. درسته که این مقدار قدیمیه، توی سپتامبر سال 2020 معرفی شده. اون FE مخفف فن ادیشن نسخه برای هوادارانه. این که سامسونگ میخواسته دل هواداران رو به دست بیاره با گوشی با مشخصات پرچم‌دار اما قیمتی در حد بهتری میان رده ها که میتونید رو در تاریخی که این ویدیو داره رکورد میشه، یعنی خرداد ماه سال 1400 هولوش 10,500,000 تومان خرید بکنید که به نظر من همینجوریش خرید با ارزشیه. در ادامه قراره که به اون بیشتر بپردازم. بسیار روی کاغذ وقتی نگاه میکنید مشخصات قابل توجهی داره این گوشی. اگر دوست دارید که چیپست بهتری رو توی اون تجربه بکنید، نسخه 5G همین گوشی یعنی S20 FE 5G رو میتونید سمتش برید خرید بکنید. دو تا رقیب دیگه هم داره، یکی از خود برند سامسونگ گوشی گلکسی A72 که اون رو آنباکس کردم، میتونید ویدیو اون رو ببینید، یا گوشی میتونه 5G که اون گوشی رو هم آنباکس کردم، میتونید ویدیوش رو ببینید. قشنگ بهتون دید بده برای بهترین انتخاب توی این بازه قیمتی. همون موقعی هم که این گوشی عرضه شد خیلی‌ها میگفتن که بهترین گوشی ساله، اما این سری مشکلات داره. میگن که داغ میکنه، میگن که باتری شود خالی میکنه، که خب قراره اینا رو بعدتر بهش بپردازم ببینید که واقعا این اتفاق میفته یا نه. از طراحی اون شروع میکنم. طراحی بسیار شیک و ساده‌ای داره. ماژول دوربین به شکل مستطیل، اون هم خیلی ساده طراحی شده که به نظر من کمک میکنه که در طول زمان کهنه و قدیمی به نظر نرسه. از یه فریم آلومینیومی استفاده کردم به همراه پشت گوشی که بدنه پلاستیکی داره. 190 گرم وزن اون، خیلی خوش دسته و این رنگی که اینجا در اختیار من نارنجیه. 4-5 تا رنگ دیگه هم وجود داره که کمک میکنه که آپشنای زیادی موقع خرید داشته باشید. متاسفانه جک هدفون توی اون وجود نداره، اما خوشبختانه اسپیکر استریو توی اون استفاده شده که کمک میکنه موقع تماشای ویدیو خیلی لذت بخشتری رو داشته باشید. پورت تایپ سی رو داریم که پایین گوشی قرار گرفته. سمت راست گوشی پاور باتن به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و میتونید از 2 تا سیم کارت توی این گوشی استفاده بکنید. اگر نه، به جای یکی از اون سیم کارت ها مموری میکرو SD که با 128 گیگابایت یا 256 گیگابایت حافظه داخلی پیش‌فرض توی این گوشی ترکیب میشه و فضای ذخیره‌سازی بیشتری رو در اختیارتون قرار میده، به اضافه 6 یا 8 گیگابایت رم که انتخاب هاتون برای خرید این گوشیه. اتفاقی که افتاده اینه که سامسونگ از صفحه نمایش تخت توی این گوشی استفاده کرده. سنسور اثرانگشت زیر صفحه نمایش قرار داره به صورت اپتیکال و نه اولتراسونیک. بالاخره یه جاهایی باید از این سری هزینه‌ها کم می‌کرده که بشه یه گوشی در حد پرچمدارها با قیمت پایین‌تر رو عرضه کنه به مخاطبین. و خوشبختانه گواهینامه IP68 داره که اون رو در مقابل آب و گرد و غبار تا حدی مقاوم میکنه. خیالتون راحت میشه جایی که رطوبت بالاست به سرعت گوشیتون آسیب نمیبینه. با این قیمت یه چیپست خوب گیرتون میاد، اگزینوس 990 که سامسونگ توی پرچمداراش از اون استفاده کرده. گوشی نوت 20 دقیقاً همین چیپست رو داره. خیلی عملکردش خوبه. بازی مختلف رو میتونید به راحتی روی اون اجرا بکنید. اپلیکیشن ها که آب خوردن. درباره گرمایی که این گوشی تولید میکنه من حداقل با مشکل خیلی حادی مواجه نشدم. اگر میخواید که خیلی پردازی سنگین رو با گوشی انجام بدید، اون موقع ممکنه که یه مقدار گوشی گرم بکنه. میتونید برید سمت رقیب این گوشی یعنی میتونه 5G که از چیپست کوالکام اسنپدراگون 865 استفاده کرده، یا به یه مقدار هزینه بیشتر نسخه 5G همین گوشی رو خریداری بکنید. اگر نه توان پردازشی براتون مهم نیست، اون موقع میتونید گوشی گلکسی A72 رو برید سمتش که کوالکام اسنپدراگون 720G توی اون استفاده شده که دقیقاً قیمتش با این گوشی یکیه. یه باتری 4500 میلی آمپر ساعتی توی اون استفاده شده که بیشتر از یه روز میتونید روش حساب باز بکنید. از 0 تا 100% این گوشی با شارژر 25 واتی 1 ساعت و 10 دقیقه طول میکشه که متاسفانه شارژر 15 واتی توی جعبه اون وجود داره که 1 ساعت و 40 دقیقه طول میکشه تا گوشی رو کامل براتون شارژ بکنه. جایی که این گوشی میدرخشه صفحه نمایش اونه. یه پنل سوپر امولد 6.5 اینچی برای اون در نظر گرفته شده که رزولوشنش فول اچ دی 407 پی پی آی تراکم پیکسلی اون خیلی شارپ. تماشای محتوا، ویدیو، عکس بسیار لذت بخش توی اون و خوشبختانه تا 800 نیت روشنایی اون افزایش پیدا میکنه که باعث میشه توی محیطایی که نور یه مقدار بالاست به راحتی بتونید محتوای گوشی رو ببینید. خیالتون راحته که این چیزی رو از دست نمیدید. نکته‌ای که وجود داره اینه که از HDR10+ هم پشتیبانی میکنه و رفرش ریت اون 120 هرتزیه، بنابراین چرخیدن توی منوها به خاطر اون انیمیشن خیلی روونی که وجود داره یه حس لذت بخشی رو از کار کردن با اون بهتون میده. درباره دوربینای این گوشی باید بهتون بگم که بسیار انتخاب هوشمندانه. میتونید توی گوشه پرچمدار این چیدمان رو پیدا بکنید. S21 یا آیفون 12 پرو
دقیقاً همین سیستم رو دارن. یه دوربین اولترا واید، یه دوربین واید و یه دوربین تلفوتو که خیلی جاها به کار میاد، بهتون کمک میکنه که عکاسی خلاقانه‌ای رو تجربه بکنید. دوربین اصلیش رزولوشن 12 مگاپیکسلی رو داره، دوربین اولترا واید هم همینطور، ولی خب دوربین تلفوتو رزولوشن 8 مگاپیکسلی داره که خیلی نباید انتظار جزئیات بالا رو ازش داشته باشید، اما دوربین اصلیش واقعا عملکرد خوبی رو داره، هم توی نور روز و هم وقتی که نور یه مقدار کاهش پیدا میکنه داینامیک رنج خوبی داره. اگه خیلی شارپنس براتون مهمه اون موقع باید برید سمت گوشی گلکسی A72 که یه سنسور 64 مگاپیکسلی داره که جزئیات خیلی بیشتری رو میتونید توی عکس داشته باشید نسبت به این گوشی، اما خب عملکردشون خیلی شبیه به هم. من جفت گوشی‌ها رو تست کردم، واقعا عملکردشون خیلی به هم نزدیکه. باید دقت بکنید که میتونید به واسطه این گوشی با رزولوشن 4K و سرعت 60 فریم بر ثانیه تصویربرداری بکنید که به نظر من خیلی عالیه. یه لرزشگیر اپتیکال برای دوربین واید و تلفوتو این گوشی وجود داره که کمک میکنه تصاویر نرم‌تری رو به واسطه اون رکورد بکنید. یه دوربین سلفی 32 مگاپیکسلی هم برای اون تعبیه شده که به نظر من واقعا رزولوشنش بالاست و جزئیات خیلی بالایی رو میتونید از اون عکس انتظار داشته باشید. این نقطه منفی فوکوس ثابت دوربین سلفیه که خب به نظر من خیلی جالب نیستش. نکته بعدی نایت موده که واسه هر سه تا دوربین اون میتونید این حالت رو تجربه بکنید. نتیجه عکسای بسیار شفافتر با جزئیات بیشتره که تجربه عکاسی رو لذت بخشتر میکنه. در نهایت باید بهتون بگم که گلکسی S20 FE یه خرید ارزشمند از نظر من محسوب میشه به خاطر تمام اون امکانات جالبی که توی اون وجود داره. باتری با ظرفیت بالا، صفحه نمایش بسیار خوب، چیپستی که بسیار میتونه عملکرد خوبی رو داشته باشه، مقاومت در برابر آب، دوربین های خیلی خوبی که برای اون در نظر گرفته شده و اسپیکر استریو، همه اینا باعث میشن که لقب کامل رو من به این گوشی بدم. با توجه به قیمتی هم که داره واقعا با پرچمدارها تنه به تنه همدیگه میتونه بزنه. به نظر شما چقدر این گوشی توی سال 2021 ارزش خرید داره؟ حتما برام توی کامنت ها بنویسید. خیلی ممنونم که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.